سلام، به سینماچی خوش اومدید. سریال پنگوئن شروع شده. هفته دیگه هم قراره که فیلم جوکر 2 جنون مشترک اکران جهانی بشه. خب دیدم بد نیستش که ما بریم یک سری بزنیم به جهان گاتهام سیتی و آدمایی که توش هستن، از بتمن گرفته تا پنگوئن و جوکر و هارلی کوین و یه خوردم کت وومن. ببینیم فرق اینا چیه، چه رابطه بین اینا برقراره، این جهان داره چه چیزی رو تصویر میکنه و هر کدوم چه کار دارن میکنن توی این شهر عجیب غریب گاتهام سیتی. یه شهر خیالی داریم به اسم گاتهام سیتی، یک شهر خیالی که الهام گرفته شده از نیویورک دهه 20 و 30 و 40، پر از کوچه های تنگ و کثیف و آدم های خسته و افسرده و البته بد. یک جامعه‌ای که رو به انحطاطه و یک سری آدم بد توی اون دارن به وجود میان و فقط یه قهرمان داره که داره این شهر رو مدیریت میکنه. این قصه‌ایه که توش بتمن و رفقاش دارن زندگی میکنن، اما این قصه اینقدر عمیق و درست و جالب شخصیت پردازی شده که سالهای سال میشه از توش داستان در آورد، میشه راجع به تک تک آدم‌ها حرف زد. نکته جالب اینه که دشمنایی که برای بتمن وجود داره هر کدوم یک جنبه‌ای از زندگی اجتماعی و انسانی رو دارن نشون میدن. هر کدوم یه جور بدن، هر کدوم یه جوری دارن با بتمن مبارزه میکنن و فکر کردم شاید صحبت کردن راجع به پنگوئن و جوکر، دوتا دشمن بزرگ بتمن، جالب باشه که بدونین تفاوت این دوتا چیه، چه فرقی با هم دارن. نکته مهم اینه که میبینیم که تو سالهای اخیر خصوصا توی سینما داریم با بدمنهای تاریخ بیشتر آشنا میشیم، داریم میشناسیمشون و همین که میشناسیم این آدما رو انگار بهشون احساس نزدیکی میکنیم، خیلی جاها بهشون حق میدیم حتی. و این عجیبه که سینما داره همچین کاری میکنه، هالیوود داره همچین کاری میکنه. شاید بشه از یه جنبه گفتش که خب آدم‌ها رو داره نزدیک میکنه به آدم بدهای قصه ها و داره میگه که خب اشکالی هم نداره آدم بد باشی. اما اگه بخوایم دقیق‌تر درباره‌اش صحبت بکنیم، این اتفاق داره یک کار بزرگی رو تو جامعه شناسی میکنه. اونم اینه که وقتی شما آدم بدها رو میشناسین، وقتی که بعد از شناختن جوکر حتی خودتون رو به جوکر نزدیکتر میدونید تا بتمن، این باعث میشه که بدونید که آدم‌ها فقط سر یک اتفاق ممکنه کل زندگیشون مسیرش عوض بشه. ممکنه یه آدم خوب از یک تصمیم درست بیاد و یک آدم بد از یک تصمیم غلط کوچیک بیاد، یا ممکنه عقده‌هایی که جامعه یا خانواده یا دوستان روی یک آدم میذارن اون رو تبدیل بکنن به شخصیتی مثل پنگوئن که بخواد با فساد تمام قدرت یک منطقه رو به دست بگیره. وقتی ما اینها رو میبینیم که با یک سری هیولایی که از یه تخم هیولا به وجود اومده باشن روبرو نیستیم، با آدم‌های معمولی طرفیم. و خیلی ساده ممکنه هر کدوم از ما یه روزی تبدیل بشیم به این هیولاهایی که فکر می‌کردیم خیالی‌ان یا شیطانی‌ان یا بزرگ. نه، خیلی ساده ممکنه آدم‌ها تبدیل به بتمن، جوکر یا پنگوئن بشن. این باعث میشه که ما در آینده به جای اینکه بخوایم این آدم بدها رو شکست بدیم، نابود کنیم، اعدام کنیم، زندانی کنیم، یاد بگیریم که آدم بد تولید نکنیم. یاد بگیریم طوری توی جامعه رفتار بکنیم که سعی کنیم مثلا آدم‌های بد تولید نکنیم که نیازمند یک همچین جنگ‌های بزرگی باشه. به نظرم از این زاویه اگه بهش نگاه کنیم و اگر مسیر این باشه، خیلی مسیر درستیه. پس بیاین نگاه کنیم ببینیم تفاوت پنگوئن با جوکر چیه، این دوتا با چی می جنگن، این دوتا چطور به وجود اومدن، این دوتا چه جنبه هایی از انسانیت رو دارن توی جامعه نشون میدن. مرسی که سینماچی رو دنبال میکنید. بریم سراغ ویدیو. جوکر رو خیلی همون میشناسیم به عنوان بزرگترین دشمن بتمن، اما چه خصوصیت اخلاقی داره جوکر؟ جوکر خیلی گذشته‌ای نداره، خیلی نمیدونیم گذشته‌اش چطوره، اما میدونیم که یک اتفاقی باعث شده که جوکر
تبدیل به یک مرد مجنون دیوانه بشه. البته اون اتفاق هیچ وقت جوکر برای هیچ کسی تعریف نکرده. جوکر عاشق بی‌نظمیه، عاشق هرج و مرجه، عاشق شکستن قواعده. واسه همین خصوصا توی این فیلم آخر جوکر که بیشتر درباره جوکر شناخت پیدا کردیم، دیدیم که جوکر یک آنارشیست اجتماعیه، یک آدمیه که میخواد قیام بکنه بر علیه قواعدی که اون شهر رو بنا کرده، میخواد قیام بکنه بر علیه طبقات اجتماعی بالاتر، بر علیه جامعه‌ای که انگار روی دوش این قشر ضعیف سوارن. از این دیدگاه که نگاه میکنیم میبینیم که خیلی آدم بدی نیست جوکر، و همین باعث شده که توی جوامع امروزی یه خورده آدم‌ها همزاد پنداری بکنن با جوکر، وقتی میبیننش دوستش داشته باشن، بگن آره ما هم همچین چیزی میخوایم قیام بکنیم بر علیه طبقات اجتماعی و اقتصادی بالاتر، بگیم این قاعده هایی که شما ساختین این جهان رو بر اساس اون که کی خوشگل‌تره، کی پولدارتره، کی موفق‌تره، کی رئیسه، کی مدیره، میخوایم اینا رو بشکنیم. واسه همینه که تازگی‌ها آدم‌ها همزاد پنداری میکنن با جوکر، انگار دارن به جوکر علاقه‌مند میشن، چون میخوان همین کاری رو بکنن که جوکر میکنه، یا همیشه توی ذهنشون هست یک قیام بزرگ، یک شکستن قواعد، شکستن در و دیوار و پنجره، یک بی‌نظمی، و دلش میخواد که بگه که آقا دیگه من نمیخوام توی این قواعد زندگی بکنم. ارتباطش با بتمن هم یک ارتباط فلسفی روانیه، میخواد همین نظم رو توی زندگی بتمن هم بشکنه. جوکر هر کجا که در مقابل بتمن قرار میگیره میبینیم که جنگ جوکر و بتمن جنگ بیرونی نیستش، یعنی جنگ این نیستش که جوکر بخواد به یک چیزی برسه و بتمن جلوش بیسته. دشمنهای دیگه بتمن، مخصوصا پنگوئن که حالا بهش میرسیم، اینطوری هن. انگار جوکر میخواد به بتمن بگه بشکن این نظم درونی قهرمان بودنت رو، بشکن این قواعدی که داری که نباید آدمی کشته بشه بشکن. و مدام انگار این دوتا مثل دوتا فلسفه‌ن که در مقابل هم قرار گرفتن، که میگم با توجه به روند اجتماعی که الان در جهان وجود داره، انگار آدم‌ها دارن کم کم نزدیک میشن به جوکر، انگار دارن به جوکر بیشتر از بتمن حق میدن، میگن باید این نظم شکسته بشه. جوکر هم به دنبال شکستن نظم بیرونیه، هم به دنبال شکستن نظم درونیه، به دنبال یک فروپاشی کلیه در این جهان. نکته مهم اینه که به دنبال به وجود آوردن یک نظم جدید نیست، یعنی نمیخواد بگه من میخوام این نظم رو از بین ببرم، این پوچی رو از بین ببرم و یک معنای جدیدی خلق کنم، یک جهان جدیدی خلق کنم. نه، تفاوت اصلیش با پنگوئن همینه. جوکر میگه که هیچ چیزی نباید وجود داشته باشه به عنوان قاعده و نظم، و همونطور که درون من به یک همچین فروپاشی رسیده، جهان اطراف من هم باید به همین شکل در بیاد. اما پنگوئن نه. پنگوئن یک آدم به شدت سیاستمداره. تفاوت جنگ پنگوئن با بتمن و جوکر با بتمن در همینه. پنگوئن یه آدمی بوده که از اول در یک خانواده ثروتمند به دنیا اومده، یک خانواده قدرتمند شبیه به مافیا. اول زندگیش همه چیز داشته به جز یک چیز، احترام. حتی خانواده‌اش، حتی میگن پدر و مادرش مسخرش میکردن به خاطر جثه‌اش. یک آدمی با قد کوتاه، شکم بزرگ، بینی بزرگ که شبیه پنگوئن راه میرفته و حتی مادرش مسخرش میکرده. و این یک عقده بزرگ توی پنگوئن به وجود میاره که من باید یک روزی به همه جهان نشون بدم که من میتونم مدیریت این جهان رو داشته باشم. پنگوئن از یک همچین عقده‌هایی بیرون میاد و وقتی جوان‌تر میشه، اون طبقه اجتماعی که داشته، اون ثروتی که داشته، خانواده‌اش ازش گرفته میشه و اونها تبدیل میشن به آدم‌های فقیر. و همه جهانی که پنگوئن رو به وجود میاره به عنوان یک بتمن اینجوری شکل میگیره. یک سری عقده‌هایی که از کودکی با این بوده و حالا به دنبال اینه که خودش رو به عنوان یک مدیر، به عنوان یک رئیس اثبات بکنه. تفاوتش با جوکر چی بود؟ اون به دنبال بی‌نظمی بود. پنگوئن به شدت به دنبال نظمه. پنگوئن میخواد یک نظمی رو شکل بده که بر اساس قدرت خودش باشه.
نمیخواد شهر رو به هم بریزه، نمیخواد منفجر بکنه، نمیخواد نابود بکنه این شهر رو، اتفاقا میخواد بسازه. بیشتر شبیه یک سیاستمدار پنگوئن، شبیه یک سیاستمداری که عقده ریاست بر این شهر گاتهام سیتی رو داره. فکر کردم شاید چند تا ویدیو بشه خیلی عمیق به این شخصیت ها و مدل رفتاریشون، جامعه شناسی و روانشناسیشون و تاریخچه‌شون، چه توی سینما چه توی ادبیات نگاه بکنیم. این ویدیو یک پیش درآمدی بود بر ویدیوهایی که قراره درباره آدم‌های شهر گاتهام سیتی با هم ببینیم. فعلا مخلصیم تا ویدیوی بعدی.